توی درس قبلی یعنی درس 20 با هم دیگه از going to صحبت کردیم. گفتیم که برای intention و قصدی که برای آینده داریم ازش استفاده میکنیم. بنابراین مثلا مثالی که زدیم این بود که I'm going to call you an hour later. یعنی من 1 ساعت دیگه بهت زنگ میزنم. اما اگه من برای آینده بیام بهتون بگم که I'll call you an hour later. این فرقی با اون going to داره؟ سلام، من مهدی نوری هستم و توی این ویدیو با هم میخوایم بریم سراغ درس 21 از کتاب Grammar News. میخوایم با هم دیگه از will و shall صحبت کنیم. Now Unit 21 will and shall. بریم بازم درباره آینده با هم دیگه صحبت کنیم. Part A. We use I'll که شکل کوتاه شده I will هستش when we've just decided to do something. وقتی همین الان تصمیم گرفتیم کاری رو انجام بدیم. یعنی هیچ برنامه‌ریزی نکردیم. و when we say I'll do something وقتی میگیم من کاری رو انجام میدم we announce our decision. میایم تصمیممون رو اعلامش میکنیم، بیانش میکنیم. تصمیمی که همین لحظه گرفتیم. اصلا پشتش فکر و برنامه‌ای وجود نداره. مثالاش Oh, I left the door open. من در رو باز گذاشتم. I'll go and shut it. الان میرم میبندمش. فکر نکردین، پلن نریختین، برنامه نریختین که حالا قصد دارم برم. نه، الان میرم در رو میبندم. What would you like to drink? چی دوست داری برای نوشیدنی؟ I'll have orange juice please. من آب پرتقال میخورم لطفاً. همین الان تصمیم گرفتم. Did you call Max? به مکس زنگ زدی؟ Oh no, I forgot. I'll call him now. همین الان بهش زنگ میزنم. یادم رفته بود. تا حالا با هم زمانهای آینده مختلفی رو خوندیم. گفتیم اگه کارتون ارنج شده و قطعی present continuous، اگه تایم تیبل داره simple present، اگه قصد و نیت going to. حالا داریم از آینده‌ای صحبت می‌کنیم که همین الان تصمیم انجامش رو گرفتیم. شاید 2 ثانیه 5 ثانیه دیگه انجامش بدیم. مثلا در میزنن knock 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 I'll open the door. من در رو باز میکنم. فاصله این که اینو میگم تا برم در رو باز کنم خیلی کمه، اما بازم یه تصمیمی برای آینده است و یه کاری که من قراره توی آینده انجامش بدم. We do not use the present simple I do or I go in these sentences. اینجا نمیتونیم از حال ساده استفاده کنیم. I'll phone him now. نه که بگین I phone him و روتین بگین من الان بهش زنگ میزنم. We often use I think I'll or I don't think I'll. از این دوتا استفاده میکنیم که میگیم من فکر میکنم میخوام یه کاری بکنم اما فکر نمیکنم میخوام کاری رو بکنم. I'm a little hungry. من یکم گرسنمه. I think I'll have something to eat. فکر کنم یه چیزی بخورم. I don't think I'll go out tonight. I'm too tired. فکر نکنم امشب برم بیرون. خیلی خستم. In spoken English, will not is usually won't. توی spoken English یعنی زمانی که داریم صحبت میکنیم نه توی نوشتن از won't به جای will not یعنی شکل منفی استفاده میکنیم. I can see you're busy, so I won't stay long. میبینم مشغولی واسه همین زیاد نمیمونم. I will not stay long. یعنی زیاد نمیمونم. خب این از will برای صحبت کردن درباره آینده و تصمیمی که در لحظه گرفتیم. Part B. We often use all in these situations. حالا از will و یا I will میتونیم توی این مراحل هم استفاده بکنیم. Offering to do something. وقتی میخواین به یک کسی پیشنهاد بدین که یک کاری رو براش انجام میدین. That bag looks heavy. I'll help you with it. کیفتون به نظر سنگین میاد. من کمکت میکنم. نمیتونید بگید I help روتین بگید. Agreeing to do something. وقتی با کسی موافقت میکنید برای انجام کاری. Can you give Tom this book? میشه این کتابو بدید تام؟ Sure, I'll give it to him when I see him this afternoon. I'll give it to him. آره, afternoon. این بعد از ظهر ببینمش بهش میدم. Promising to do something. وقتی قول میدین یه کاری رو انجام بدید. Thanks for lending me the money. مرسی که بهم پولو قرض دادی. I'll pay you back on Friday. جمعه بهت پسش میدم. I won't tell anyone what happened. I promise. قول میدم به کسی نگم چه اتفاقی افتاده. پس ویل علاوه بر اینکه یه تصمیم لحظه‌ای هستش، کاربردهای دیگه‌ای هم داره. برای پیشنهاد دادن، برای موافقت کردن و همچنین برای قول دادن. We use want to say that somebody refuses to do something. از want وقتی استفاده میکنیم که یکی انجام یک کاری رو رد بکنه. I've tried to give her advice, but she won't listen. من سعی کردم بهش یکم راهنمایی کنم و پیشنهاد بدم اما گوش نمیده. The car won't start. ماشین روشن نمیشه. The car refuses to start. در واقع انگار که نمیخواد روشن بشه. و will you do something? Please do it. وقتی از این ساختار will you استفاده میکنید یعنی بیا یه کاری رو برای من انجام بده. Will you please turn the music down? میشه صدای آهنگو کم کنی. It's too loud. خیلی صداش زیاده. خب این هم از کاربردهای مختلف will علاوه بر چیزی که توی پارت A گفتیم.
We do not use will to talk about what has been decided or arranged before. اگه چیزی برنامه ریزی شده و تصمیمی راجبش گرفته شده دیگه نمیایم از will استفاده کنیم. I'm going on holiday next Saturday. درسی که توی ویدیوی 19 هم با هم دیگه خوندیم. Am is ing. من شنبه دیگه دارم میرم تعطیلات. نه که I'll go. I'm meeting Kate tomorrow morning. I'll meet you at 10:30. Okay? Fine. See you then. این دوتا رو بیاین با هم مقایسه کنین. I'm meeting Kate tomorrow morning یعنی من فردا صبح قراره کیتو ببینم. برنامه گذاشتیم با هم. اما I'll meet you we decide now. همین الان تصمیم میگیریم راجبش و تصمیممون رو گرفتیم. و اما پارت دی رو ببینید. We use shall mostly in the questions shall I and shall we. برای سابجکت های I و we از shall استفاده میکنیم. We use shall I or shall we to ask if it's okay to do something or to ask for a suggestion. ما از shall I و shall we استفاده میکنیم اگر بخوایم ببینیم که انجام دادن یک کاری برای یه نفر اوکی یا نه و اینکه بخوایم پیشنهادی رو از کسی بگیریم. Shall I open the window? Do you want me to open the window? پنجره رو باز کنم؟ یعنی تو اوکی باهاش اگه من پنجره رو باز کنم. I've got no money. من هیچ پولی ندارم. What shall I do? چی کار کنم؟ What do you suggest? پیشنهادت چیه؟ Shall we go? بریم. Just a minute. I'm not ready yet. یه دقیقه من هنوز آماده نیستم. Where shall we have lunch? کجا نهار بخوریم؟ Let's go to Marino's. بریم رستوران مارینو. Shall I and will you? حالا بیایم با هم مقایسش کنیم. Shall I shut the door? Will you shut the door? این shall I shut the door یعنی do you want me to shut it؟ پنجره رو ببندم. دارم نظر شما رو هم راجبش میپرسم. Will you shut the door? I want you to shut it. میشه بلندشی پنجره رو ببندی؟ اینم از تفاوت shall و we. بریم سراغ تمریناتش. Exercise 21.1 Complete the sentences with I'll and a suitable verb. با I'll و یه شکل مناسب فعل کامل کنید این تمرینا رو. 1. How are you going to get home? چجوری قراره بری خونه؟ I think I'll take a taxi. فکر کنم تاکسی بگیرم. تصمیمی که الان تو لحظه گرفتم. 2. It's cold in this room. این اتاق خیلی سرده. Is it? اینجوریه؟ I'll turn on the heating then. الان بلند میشم وسایل گرمایشی رو روشن میکنم. Are you free next Friday? جمعه دیگه خالی؟ Let me see. بذار ببینم. I'll check my diary. الان تقویمم رو چک میکنم. 4. Shall I do the washing up? من ظرفا رو بشورم. No, it's alright. نه، اوکیه. I'll do it later. من بعدا خودم انجامش میدم. 5. I don't know how to use this phone. من نمیدونم چجوری از این موبایل استفاده کنم. Okay. I'll show you. من نشونت میدم. تصمیمی که همین الان گرفتم. هیچ پلنی هم پشتش نیست. 6. Would you like tea or coffee? چای یا قهوه میخوای؟ I'll have coffee please. من قهوه میخورم. لطفاً. 7. Are you coming with us? با ما میای؟ No. I think I'll stay here. نه فکر کنم همینجا بمونم. 8. Can you finish this report today? میتونی این گزارش رو امروز تموم کنی؟ Well, I'll try, but I can't promise. سعی میکنم، اما قول نمیدم. 12.2 Read the situations and write sentences with I think I'll or I don't think I'll. Number 1. It's a bit cold. یکم سرده. The window is open and you decide to close it. پنجره بازه و شما تصمیم میگیرید که اونو ببندید. You say, it's cold with the window open. I think I'll close it. پنجره که بازه هوا سرده. من فکر کنم پشتم پنجره رو ببندم. 2. You are feeling tired and it's getting late. شما خسته این و داره دیر میشه. You decide to go to bed. تصمیم میگیرید که برید به تخت خوابتون. I'm tired. من خستم. So, I think I'll go to bed. فکر کنم دیگه پشتم برم بخوابم. Good night. شب بخیر. 3. The weather is nice and you need some exercise. هوا که خوبه شما احتیاج دارین که یک کم ورزش کنید. You decide to go for a walk. تصمیم میگیرید برین پیاده روی. It's a lovely morning. خیلی صبح قشنگیه. I think I'll go for a walk. فکر کنم برم پیاده روی. Do you want to come too? میخوای تو هم بیای؟ 4. You were going to have lunch. شما میخواستین که نهار بخورین. Now you decide you don't want to eat anything. حالا الان تصمیم گرفتین که نمیخواین چیزی بخورین. I don't feel hungry anymore. دیگه گشنم نیست. I don't think I'll eat lunch. فکر نکنم نهار بخورم. 5. You plan to go swimming today. شما تصمیم گرفتین یا برنامه دارین که برین امروز شنا. Now you decide not to. حالا تصمیم گرفتین که نرین. I've got a lot to do. خیلی کار دارم انجام بدم. So I don't think I'll go swimming. فکر نکنم امروز برم شنا. حواستون هم باشه که بعد از will و بعد از shall فعل رو ساده استفاده کنید. نه to بدید نه ing.
21.3 which is correct. حالا بیایم بگیم بر اساس درسایی که خوندیم کدومش درسته. مثالشو ببینید. Did you call Max؟ به مکس زنگ زدی؟ Oh no, I forgot. نه یادم رفت. I'll call him now. همین الان بهش زنگ میزنم چون تصمیم لحظه‌ایه. حالا تو I can't meet you tomorrow morning. نمیتونم فردا صبح ببینمت چرا که I'm playing tennis. این یه چیزیه که قطعیه و برنامه‌ریزی شده است. من فردا صبح دارم تنیس بازی میکنم. حالا احتمالاً با دوستام هماهنگ کردم، جایی رو گرفتیم، بنابراین تصمیم قطعیه. 3. You outside the hotel at 10:30, okay? I'll meet you. ساعت 10:30 جلو هتل میبینمت. Okay? Yes, that's fine. 4. Please don't go yet. لطفاً نرو هنوز. Okay. I'll stay a little longer. یکم بیشتر میمونم. تصمیمی که همین الان گرفتم. نمیتونم بگم I'm staying چون تصمیم قطعی نیست که از قبل گرفته باشم که. But I have to go soon. اما زود باید برم. 5. I'm having a party next Saturday. شنبه دیگه مهمونی دارم. I hope you can come. امیدوارم که بتونی بیای. برای هفته دیگه برنامه ریزیش کردم و قطعیه. 6. Remember to lock the door when you go out. یادت باشه وقتی میری بیرون در رو قفل کنی. Okay. I won't forget. یادم نمیره. 7. Do you have any plans for the weekend? برای آخر هفته برنامه ای داری؟ Yes. We're going to a wedding. چون دعوت شدیم برنامه 100% ما داریم میریم عروسی. 8. Are you doing anything tomorrow evening? فردا کار خاصی انجام میدی؟ No, I'm free. Why? نه آزادم. چطور؟ 9. Will you do something for me? یه کاری برام میکنی؟ It depends. بستگی داره. What do you want me to do? چیکار میخوای بکنم؟ 10. Do you go to work by car? این داره روتین و هر روز میپرسه. هر روز با ماشین میری سر کار؟ Not usually. نه معمولا. I prefer to walk. ترجیح میدم راه برم. 11. I asked Sue what happened. من از سو پرسیدم چه اتفاقی افتاده. But she won't tell me. اما به من نمیگه. 12. I don't know if I can win the race tomorrow. نمیدونم فردا مسابقه رو برنده میشم یا نه. But I'll do my best. اما همه تلاشم رو میکنم. همین الان تصمیم گرفتم که تمام تلاشم بکنم. And 21.2. What do you say in these situations? شما توی موقعیت ها چی میگین؟ Shall I or shall we? Look at number 1. You and a friend want to do something this evening but you don't know what. شما و دوستتون میخواین امروز یه کاری انجام بدین اما نمیدونین چه کاری. You say شما میپرسین What shall we do this evening? Do you want to go somewhere? امروز چی کار کنیم به نظرت؟ میخوای بریم یه جایی؟ You and a friend are going on holiday together. شما و دوستتون دارین با هم میرین تعطیلات. But you have to decide where. حالا باید تصمیم بگیرین کجا. You ask your friend. از دوستتون میپرسین Where shall we go? کجا بریم به نظرت؟ 3. You try on a jacket in a shop. یه کت رو توی یه مغازه میپوشین. You are not sure whether to buy it or not. مطمئن نیستین که بخرینش یا نه. You ask a friend for advice. از دوستتون یه نظر میخواین. Shall I buy it? What do you think? بخرمش؟ چی فکر میکنی؟ 4. You and a friend are going out. شما دوستتون دارین میرین بیرون. You have to decide whether to get a taxi or to walk. باید تصمیم بگیرین که با تاکسی برین یا پیاده برین. You ask your friend. شما از دوستتون میپرسین Shall we get a taxi or walk? تاکسی بگیریم یا پیاده بریم. 5. It's Helen's birthday soon. به زودی تولد هلن. You want to give her a present. But what? شما میخواین بهش کادو بدین اما خب چی؟ You ask a friend. از دوستتون میپرسین What shall I buy for her? Any ideas? به نظر چی بخرم براش؟ ایده‌ای داری؟ 6. You're meeting a friend tomorrow. یکی از دوستاتون رو فردا میخواین ببینید. But you have to decide what time. اما باید تصمیم بگیرین چه ساعتی. You say, what time shall we meet? چه ساعتی ببینیم همو؟ Is 10:30 okay for you? 10:30 برات اوکیه؟ خب رسیدیم به پایان درس 21. الان 3 درسه که داریم با هم دیگه انواع مختلف آینده رو میخونیم. بریم سراغ ویدیوی بعدی، درس 22.